خب حساب کتاب ها دیگر روشن است. معلوم می شود مرگ هم حساب و کتاب مشخصی ندارد، میماند زندگی. و حالا که دور همیم، خوب است بنشینیم و به تساوی تقسیمش کنیم. پنهانش کنید در پلک خسته نابینایی، گلوی کودک لالی. پنهانش کنید لابلای گلی که نرسته است. آه پرنده کودک که بر عصای بال زخم خورده خود دور می شوی. بگذار تا میان شعرهای پاک شده‌ام پنهانت کنم. اشعاری لرزان که مثل چشمه ترس خورده لای علفهای لگدمال شده می درخشند. پرنده 9 سال، اکنون که ظفر جز گریز به هنگام نیست، بگذار در آه برنیامده‌ام پنهانت کنم. آه لخته لخته پنهان. دلم به بوی تو آغشته است. سپیده دمان کلمات سرگردان برمیخیزند و خواب آلود دهان مرا میجویند تا از تو سخن بگویم. کجای جهان رفته ای؟ نشان قدمهایت چون دان پرندگان همه سوی ریخته. باز نمیگردی، میدانم. و شعر چون گنجشک بخارآلودی بر بام زمستانی به پاره یخی بدل خواهد شد. حکایت بارانی بی امان است این گونه که من دوستت دارم. شوریده وار و پریشان باریدن بر خزه ها و خیزاب ها، به بیراهه و راه ها تاختن. بیتاب بیقرار دریایی جستن و به سنگچین باغ بسته دری سر نهادن و تو را به یاد آوردن. چون خونی در دل که همواره فراموش می شود. حکایت بارانی بیقرار است این گونه که من دوستت می دارم. تو نیستی که ببینی چگونه در هوای تو پروازم. کلمات نابینا بر کاغذهای سفید دست می سایند و گرد نام تو جمع می شوند. ثانیه های متمرد به زخم عقربه ها فرو می ریزند و نام تو را تکرار می کنند. تو نیستی که ببینی چگونه پیله سنگ می شکافد و پروانه مجروح با بال شکسته ابریشم شعر جارو می کند.
ماه را در گلو پنهان می کنم، زمین را در گلو پنهان می کنم، خونابه را در گلو پنهان می کنم، خنجر را در گلو پنهان می کنم، گل سرخ درخشانی که در دل من می چرخد، ستاره شفافی که جنگل دلگیر را روشن می کند، موج عظیم تو اما آزادی در گلو پنهان نمی شود. از خوابها به سوی تو می آیم، از بادها هم همه ها و سپیده ها، از نورها تالابها به سوی تو می آیم. با قایقی شکسته خسته رسیدیم و در هوای شرجی خواب آلود به دریایی لنگر انداختیم که کنارش نیست. از بادها تالابها به سوی تو می آیم و قلب من به نیمه شبی می ماند، خاموش و مه گرفته و غمگین. زنده باد بال خدا که فرو می افتد و درست روی شانه من می نشیند. زنده باد. زنده باد آفتاب سحر که سرش را می چرخاند، پیدایت می کند و تلالو اولش را برای تو پست می کند. زنده باد. زنده باد دفتر مشق من که بین این همه کاغذ فقط برای تو شعر جذب می کند. زنده باد. زنده باد سنگ های خیابان ها که بین این همه کفش فقط از کفش تو عکس می گیرند و برای عارفان برهنه پای روز جزا می فرستند.